روایاتی که منسوب به ائمه علیهم السلام هست حول مختار، اونقدری که من تو ذهنمه یک دونش صحیح و معتبر نیست، یعنی محرز نیست که امام معصوم اینو گفتن اونو گفتن. وقت روایات مثبت و منفی هست نسبت به مختار. مرحوم اخوی رضوان الله علیه یک کتاب جزوه‌ای نوشتن که چاپ هم شده حول مختار. اونجا ایشون اختیار میکنن که نه، صحیح بوده، مختار خوبه و صحیح بوده حرکته. علا کل روایاتش مختلفه و همش هم یا مراسیله یا ضعافه، هم اونی که میگه مختار خوبه هم اونی که میگه مختار بده. علا کل اون کتاب رو پیدا کنید، مراجعه کنید، قاعدتا نسبت خوبی از معلومات درش هست.